سلام دوستای عزیزم، به این ویدیو خوش اومدین. امیدوارم حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. امروز اومدیم به خیابون جمهوری و میخوام یکی از متفاوت ترین مراکز خرید تهران رو بهتون نشون بدم. پس با من همراه باشید و ممنون میشم اگه با لایک ویدیو از من حمایت کنید و به هم انرژی بدید. اینجا یکی از بزرگترین مراکز خرید موبایل و لوازم جانبی در تهرانه که به پاساژ چارسو معروفه. این مجتمع زیبا در سال 1391 و با 5700 متر مربع مساحت در 6 طبقه ساخته شده. طبقه اول تا چهارم مخصوص فروش انواع موبایل و لوازم جانبیه و طبقه پنجم شامل رستوران و فودکورت میشه که در ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. طبقه ششم هم چند تا سالن سینما قرار داره که از جدیدترین تکنولوژی‌های دنیا برخورداره. پاساژ چارسو در کنار پل حافظ قرار داره و نزدیکترین ایستگاه مترو ایستگاه میدون حسن آباد و ایستگاه سعدیه. چون این منطقه داخل طرح ترافیک قرار داره، بهتر از مترو، اتوبوس و یا تاکسی برای رفتن به اینجا استفاده کنید. محیط امن و آروم در کنار راهروهای عریض و فروشگاه‌های لوکس باعث شده پاساژ چارسو بین مردم محبوب باشه. نمایندگی‌های برتر موبایل و لوازم خونگی مثل اپل، سامسونگ، شیائومی، سونی و LG هم اینجا شعبه دارن.
فودکورت پاساژ چهارسو با ظرفیت 800 نفر مکان مناسبی برای استراحت و غذا خوردن بعد از یک خرید جذابه. این فودکورت تنوع غذایی بالایی داره و میتونید انواع غذاهای ایرانی و انواع ساندویچ ها و فست فود ها رو اینجا امتحان کنید.
در کنار پاساژ چارسو پاساژ معروف علایالدین قرار داره که قدیمی‌تر و برخلاف چارسو راهروهای تنگ و شلوغی داره. این پاساژ اولین مرکز خرید موبایل در ایران بوده و با 1300 واحد فروشگاه در 9 طبقه ساخته شده. پاساژ علایالدین علاوه بر فروش موبایل و تجهیزات جانبی برای تعمیرات موبایل هم بسیار مناسبه. بچه‌هامون نیستن اینا میفرستن یه داره یه چیزیشو بگیرن مثلا به خاطر این به شما خرید فروش معاوضه ایرپاد دوستای عزیزم از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و به هم انرژی بدید و با سابسکرایب چنل تو سفرهای بعدی هم همراه من باشید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.